سلام و درود به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز برنامه بیشرف شناسی داریم. میخواییم بیشرف ها رو بیشتر بشناسیم. یه نمونه از این آدم های بیشرف گزارشگریه که یه مطلب رو درباره گرمی هوا و خشکسالی در اروپا و ایران گزارش کرده. اون گزارش رو با هم میبینیم، ولی نوع ادبیاتی که انتخاب میکنه برای حرف زدن درباره اروپا، زمین تا آسمون، تفاوت داره با نوع ادبیاتی که برای ایران به کار میبره. بسیار بی‌شرمانه است. و اینم بگم که گزارشگر آقای سیاوش اردلان هستند که برای شبکه بی بی سی فارسی که متعلق به دولت انگلیس کار میکنه و مزد میگیره. دوستان عزیز، فقط پیشنهادم اینه که این گزارش رو تا آخر ببینید، نصف راه نکنید که ناقص نمونه. خب بریم ببینیم چی میگه. از رودخانه دانوب در مجارستان تا رودخانه راین در آلمان و تیمز در بریتانیا، تبخیر آب و باران کم بسترهای خشک رودخانه را حالا به محل رفت آمد عابران پیاده بدل کرده. آها، بارون کم باریده و رودخانه ها خشک شده و مردم هم استفاده میکنن و حال میکنن. چه لاکچری. خب بعدش چی؟ در آلمان رودخانه راین محل تردد کشتی هایی بود که کالا جابجا میکردند، از جمله نفت و گاز و زغال سنگ. آب به حدی پایین آمده که این دیگر ممکن نیست. همان نفت و گاز و زغال سنگی که استفاده از آنها دنیا را گرمتر کرده و این خشکسالی ها را شدیدتر و متناوبتر. پس یعنی به خاطر استفاده از نفت و گاز که هوا گرم شد و اروپا خشک. خب دیگه چی؟ در این دور باطل تغییرات اقلیمی، امروز اروپا شوک گرمتر شدن زمین را تجربه می کند. آثار تغییرات اقلیمی برای همه است. دیر و زود دارد، سوخت و سوز ندارد. که اینطور تغییرات اقلیمی باعث خشکسالی اروپا شده. البته اینم برای همه است. اروپا هم مثل بقیه دیگه گیر افتاده. سای گلخانه جو کره زمین را مثل گلخانه گرمتر و گرمتر می کنند. اما بزرگترین کشور منشأ گازهای گلخانه چین است. آها، خب پس گاز گلخانه هم از دلایل خشکی و گرمای اروپا است و مقصرش هم چینه. یعنی کس دیگه ای مقصر خشکسالی نیست. دولتی، مسئولین اروپایی، اینا رو کارشون نداری؟ باشه، حالا از ایران بگو، ببینیم وضعیت ایران چه جوریه. ایران تشنه است. سرزمین ایران تشنه است. اوه، به ایران که رسید ادبیاتش تغییر کرد. ایران تشنه است. سرزمین ایران تشنه است. امروز این فرزندان ایران فردای بسیاری دیگر هم هست. آینده خشک و داغ. ایران خشک شده. همیشه خشک بوده. حالا از همیشه خشکتر و تشنه تر. چطور از اروپا که حرف میزنی میگی مردم در رودخانه های خشک رفت و آمد میکنند و عکس تفریح کردنشون رو نشون میدی، اما به ایران که میرسی میگی ایران خشک شده و نگران آینده بچه ها شدی؟ کشوری که ورشکستگی آبی دارد. ببینید از چه کلماتی استفاده میکنه برای ایران. در آوردن سنگ هایی که مدیران در چاه مدیریت آب انداختند کار سختی است. جالب شد. در ایران مدیران مقصر کمابیان، اما تو اروپا تغییرات اقلیمی و گازهای گلخانه‌ای مقصرن. دولت‌ها و مدیران اروپایی هم خیلی ناز و گوگولی و لاکچری‌ان. اونا هیچ وقت مقصر نیستن. آب و هوا مقصره. اما در ایران مسئولان مقصرن، حکومت مقصره. به این میگن یه گزارشگر مزدور بی‌شرف. حقابه تالاب‌ها و دریاها را میربایند و خواب را از چشم دلواپسان زمین و سرزمین که سالهاست هشدار میدهند. خدایی میبینید چی میگه؟ چه جملاتی استفاده میکنه برای ایران؟ میگه در ایران حقابه رو میربایند، آب رو میدزدند. هزینه بی برنامگی ها همه جای ایران دیده میشود. ای مزدور بی شرف، در ایران همه جا بی برنامگی هست. خشکسالی هم به خاطر حکومته، به خاطر مدیرانه. اما واسه اروپا از مدیران و حکومت ها هیچی نمیگی. اونجا فقط تغییرات اقلیمی و گازهای گلخانه مقصرن. چین مقصر گرمای اروپا است. دولت ها و مسئولین اروپایی خودشون خیلی خوبن، لاکچری و نازن، مقصر خشکسالی نیستن. اما برای ایران مسئولان مقصر کمابی هن. حکومت ناکار آمده. چطور واسه اروپا از تغییرات اقلیمی میگی، ولی واسه ایران نه؟ تغییرات اقلیمی واسه همه هست، واسه ایران نیست. واسه ایران فقط حکومت مقصره. ای مزدور بی شرف. عزیزان، اینا مزدوران دشمنن. وظیفه‌شون سیاه‌نمایی علیه ایرانه. اینا غرب زدن.
عاشق غربن، از غرب تا جایی که بتونن بد نمیگن، ولی به ایران که میرسه شدیداً بد میگن. این یعنی جنگ نرم، یعنی جنگ رسانه‌ای. جنگ نرم شاخ و دم نداره، اینجوریه. و متاسفانه یه عده از ما عقلمون رو دادیم دست این مزدوران حقیر. حالا علاوه بر این، رسانه‌هایی که 24 ساعته فعالیت می‌کنند، مثل بی بی سی فارسی، من و تو، ایران اینترنشنال و مطلب منتشر می‌کنند واسه ما، پایگاهشون در دل فتنه است. دل فتنه کجاست؟ انگلیس. حالا نه فقط تو ماهواره، در اینستاگرام و یوتیوب و توییتر هم فعالیت می‌کنند. اداره اینا هزینه‌های هنگفتی داره. هزینه‌هاشون رو دولت‌های بیگانه میدن و برای ما مطلب منتشر می‌کنند. سران فتنه شدن منابع اطلاعاتی برخی از مردم ما. این رسانه‌ها اگر یه خبر راست رو هم منتشر کنند، جوری حرف می‌زنن درباره‌اش که آخرش به ضرر ایران تموم شه. بنابراین در این جنگ رسانه‌ای که اینطور این بی‌شرفا دارن علیه ما فعالیت می‌کنند، باید حواسمون جمع باشه، همدیگر رو آگاه کنیم و مبارزه کنیم با این بی‌شرفا. دم همه شما گرم. لطفاً اگر برنامه رو دوست داشتید، مورد پسندتون بود، لایک کنید تا این برنامه به افراد بیشتری پیشنهاد بشه و بیشتر دیده بشه. کانال ما رو هم سابسکرایب کنید و خوشحال میشیم اگر برنامه‌های دیگه ما رو هم ببینید. تا یه برنامه دیگه، یا علی، خدا نگهدار.